سلام. تو این ویدیو میخوایم نحوه صحیح استفاده از انتیتی فریمورک در بلیزر رو توضیح بدیم. من الان اینجا یک پروژه بلیزری دارم، الان رانش میکنم. توی این صفحه ما دو تا دیتا رو میخوایم به کاربر نشون بدیم، یه دونه انواع اشخاص و لیست اشخاص. اگر انتیتی فریمورک رو نگاه بکنید مدلاشو، یه دونه ما اشخاص داریم، پرسونل که کد ملی و نیم و فامیلی و این چیزا داره، و یک نوعی داره به نام دیم پرسونل تایپ. این پرسونل تایپ منظور اون شخص حقیقی یا حقوقی، یعنی میخوایم بالای پیش شخص حقیقی و حقوقی رو نشون بدیم و پایینش لیست اشخاصی که توی دیتابیسمون هست. خب این الان دی بی کانتکست من هست. همونطور که میدونید اگه شما دی بی کانتکست بذارید، خب طبیعتا به این شکل اول میسازه که کانکشن استرینگ رو اینجا داده و تنظیمات رو انجام داده. نکته اولی که وجود داره و اشتباه اولی که اینجا وجود داره اینه که شما کانکشن استرینگ رو هارد کد کردید توی کداتون. یعنی الان اینجا این نرم افزار شما فقط به دیتابیس لوکالی و دیتابیسی به نام بسیدای دی بی کانتکست وصل میشه، و اگر این نرم افزار رو بخواید منتقل بدید به جای دیگه که یا دیتابیس رو میخواید عوض کنید به جای دیگه واسه، خب طبیعتا نمیشه و باید کداتون رو تغییر بدید و دوباره کامپایلش بکنید. برای اینکه این مشکل حل بشه شما حتما باید کانکشن استرینگتون رو توی اپ ستینگ بذارید که اگر لازم شد بتونید تغییرش بدید. من الان اینجا اپ ستینگ رو گذاشتم، توی یک تگ آماده خود مایکروسافت داره به نام کانکشن استرینگ. این رزرو، یعنی اگر اینو بزنید خیلی راحت میتونید استفاده بکنید. اختیاری هست، میتونید توی چیزی بزنید به نام CN، اصلا مهم نیست. مهم اینه که شما کانکشن استریگاتون رو توی اپ ستینگ قرار بدید. حالا ما میخوایم توی این دی بی کانتکستمون اینو من پاک میکنم، میخوام دسترسی داشته باشم به این اپ ستینگه و از اپ ستینگ کانکشن استرینگ رو اینجا بذارم. چطور این کار رو باید انجام بدم؟ توی بلیزر یا ASP.NET Core ما الان باید دسترسی داشته باشیم به سرویس آی کانفیگوریشن. چطور باید دسترسی داشته باشیم؟ باید دسترسی داشته باشیم به دیپندنسی اینجکشن، و الان چون دی بی کانتکست ما توی زنجیره دیپندنسی اینجکشن قرار نداره ما نمیتونیم اونو دسترسی داشته باشیم. یعنی اگر اینجا من بزنم آی کانفیگوریشن، مثلا کانفیگوریشن، و بعد به ویژوال استودیو بگم یه دونه کانستراکتور بساز که بخوام اینجکتش بکنم، این الان کار نمیکنه. چرا؟ چون الان کلاس دی بی کانتکست ما خارج از زنجیره دی بی کانتکسته، پس باید بیاریمش توی زنجیره. چطور این کارو میکنیم؟ یک سرویس آماده ای داریم مخصوص این کار توی ASP.NET Core به نام addDbContext. اینجا خیلی راحت میتونید اینجکتش بکنیم، میشه service.addDbContext. حالا میگه تایپشو به من بده، میشه mydb کانتکست. الان دی بی کانتکستمون رو وارد زنجیره کردیم و الان میتونیم از اون سرویسی که توش اینجکت کردیم استفاده بکنیم، یعنی آی کانفیگوریشن. حالا اینجا خیلی راحت میگیم کانفیگوریشن دات، ببینید get connection string داره، اینو رزرو داره. چرا داره؟ چون ما گذاشتیمش توی این. اگر توی نمیذاشتی و یه اسم دیگه براش میذاشتی اینجا باید دستی میزدی دیگه. اینجا مثلا باید میزدی get، ای بابا، اینجا باید میزدی get value که توضیحش تو ویدیوی قبل دادیم. پس میشه get connection string آماده هست. حالا میگه اینجا اسم connection string رو بده، میشه my db. اینجوری تونستیم از طریق اپ ستینگ connection string رو اینجا بفرستیم. اسمش هم my db. ببینم درست زدم یا نه. تا اینجا درست زدم. خب این راه صحیح استفاده از دی بی کانتکست البته خیلی صحیح نیست، حالا میگم چرا که راه بهترش رو توضیح میدم جلوتر. خب حالا میریم ببینیم که اینجا چطور استفاده بکنیم. خب طبیعتا چون توی زنجیره دیپندنسی اینجکشن گذاشتیم الان میتونیم اینجکتش بکنیم دی بی کانتکستمون رو. my db context به اسم my db context اتریبیوت اینجکت فراموش نشه. الان توی آن اینیشیالایز میگیم لیست دیم مساوی است با my db کانتکستمون دات دیم لیست دات تو لیست لیست پرسونل مساوی است با my db کانتکستمون دات پرسونل دات تو لیست. الان من میزنم ببینیم کار میکنه یا نه.
انواع اشخاص حقیقی حقوقی و لیست اشخاصمون هم اینجا به صورت یک تیبل نشون داده. تا اینجا اوکی. ولی میریم توی سناریوی پیشرفته تر. توی شرایطی معمولا توی وبسایت ها که شما باز میکنید، الان ما توی یه تسک اومدیم از این دیبی کانتکستمون استفاده کردیم، ولی معمولا شما توی تسک این کار نمیکنید. شما ممکنه توی چند تا تسک این دیبی کانتکست نیاز باشه. یعنی یه تسک ممکنه بره دیتابیس یه چیزی رو بخونه بیاره به یه تسک دیگه وصل کنه و این چیزا. برای مثال من الان یه دونه آن اینیشیالایز دارم، یه دونه اسینکش دارم. درسته؟ من میخوام دین پرسونل رو توی آن اینیشیالایز آپدیت بکنم و لیست پرسونل رو توی آن اینیشیالایز اسینک. خب چون اینجا اسینک، من تو لیست اسینکش رو استفاده میکنم که بهتر باشه. اینجا هم اویت. خب بعد از اینکه این کارو کردیم، حالا میایم یک کامپوننتی درست میکنیم. این کامپوننتمون به اسم مای کامپوننت که این هم میاد همون دی بی کانتکست رو دوباره اینجکت میکنه دیگه. ممکنه ما کامپوننت تو کامپوننت داشته باشیم و این کامپوننت با دیتابیس کار داشته باشه. این کامپوننت هم میاد این دی بی کانتکستمون رو اینجکت میکنه و یک لیست هم از پرسونل در تایپمون هم این میگیره توی اسینکش و بعد توی پیج و هوممون از این کامپوننتمون استفاده کردیم. حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. ما در اصل اومدیم از دی بی کانتکستمون تو کامپوننت های مختلف و تسک های مختلف استفاده کردیم. خب ببینید به ما خطا داد. اینجا چی میگه؟ میگه یه اپریشن دومی توی این دی بی کانتکست داره شروع میشه. پس در نتیجه این کار ما اشتباهه. ما نباید از یک اینستنس دی بی کانتکستی که داریم توی کامپوننت های دیگه و تسک های مختلف استفاده بکنیم. یا خلاصش رو بخوام بگم اینه، دی بی کانتکست ما، اون اینستنس دی بی کانتکست ما باید کوتاه‌ترین طول عمر رو داشته باشه. یعنی شما تو هر تسک اگر با دیتابیس کار داشتی باید اون تسک رو درست بکنی، استفاده رو بکنی. حالا میخوای رایت کنی، رید کنی، هر کاری میخوای بکنی و بعد اون اینستنسش باید از بین بره. توی تسک دیگه اونم دی بی کانتکست درست میکنه، استفاده میکنه و از بین بره. چطور بیایم اینو اعمال بکنیم توی بلیزرمون؟ پس استفاده از سرویس دی بی کانتکست اشتباهه. به خاطر این چون این میاد یک سرویس اسکوپ از دی بی کانتکست برای ما درست میکنه، در صورتی که یک سرویس اسکوپ توی با کاربر داره میره جلو دیگه. تو همه تسکا از این سرویس داره استفاده میشه و این اشتباهه. پس نباید از سرویس دی بی کانتکست استفاده بکنیم به خاطر این دلیلی که گفتم. پس راهش چیه؟ استفاده از یک سرویس جدیدتری که این مشکل رو حل میکنه به نام DB Context Factory. این میاد چیکار میکنه؟ به جای اینکه خود DB Context رو درست بکنه و به عنوان یک سرویس اسکوپ به شما بده، میاد یک فکتوری یا سازنده DB Context رو به شما میده. اینجوری تو هر تسک یا کامپوننتی که شما به DB Context نیاز داشتی، از طریق این سرویس میاد DB Context رو درست میکنه، کارتو انجام میدی و بعد از اون تسک کامپوننت تموم شد، اون DB Contextتون رو کارش تموم میشه. حالا که اینو اینجکتش کردیم، حالا میایم اینجا به جای MyDB Context میزنیم IDB Context Factory و بعد میگه تایپ اون DB Contextت رو به من بده. اوکی، اسمش هم میذارم DB Factory. DB Factory. حالا اینجا به جای اینکه مستقیم به DB Contextمون دیگه دسترسی نداریم، میگیم var ctx مساوی است با DB Factory dot create DB Context. اینجا هم میشه var ctx مساوی است با await db factory. یه دونه async هم داره، یعنی دو جور برای ما db کانتکست رو میسازه، یه دونه از نوع معمولی، یه دونه async. خب اینجا میشه ctx، اینجا میشه ctx. توی کامپوننتمون هم به جای db کانتکست میگیم idb context factory. اسمش هم حتما تش فکتوری بزنید که بدونید خود دی بی کانتکستتون نیست، فکتوری. و بعدش میشه var ctx مساوی است با دی await db factory dot create async. اینجا میگیم ctx. الان تمام مشکلاتمون حل شد، چون هر تسک و کامپوننتی دی بی کانتکست خودش رو داره
و بعدش هم دیبی کانتکست از بین میره. خب اینجا میگه این ناله چرا؟ چون ما اینجا فراموش کردیم که اینکلودش رو بزنیم دات اینکلود که بره جوین بشه با تایپش کیو دات دیم تایپ. تا اینجا اوکی. ببینید دیگه مشکلی وجود نداره. حالا میخوایم بریم بهینه ترش بکنیم. ببینید تا اینجا اوکی و همه چی انجام میشه. حالا میخوایم بریم بهینه ترش بکنیم. یعنی چی؟ یعنی به جای اینکه ما کانفیگ یا تنظیمات دیبی کانتکستمون رو بخوایم داخل خود کلاس بزنیم، حالا میخوایم داخل این پرانتزه بزنیم. اینجا میخوایم اینجا بزنیم. هم کلین کدتره و هم قشنگتره و جلوی چشتونه. یعنی توی همینجا بزنیم. باید چیکار بکنیم؟ باید یه دونه کانستراکتور توی دیبی کانتکستمون بذاریم. من الان اینو کلا برمیدارم. اصلا آن کانفیگوریشن هم دیگه نمیخوایم. میایم اینجا این کانستراکتور هم برمیداریم. اینجا یه دونه کانستراکتور باید بذاریم به این شکل. میشه public mydb context. داخل این کانستراکتور یه دونه db context option باید قرار بگیره از نوع mydb context به هر اسمی که دوست دارید، مثلا option، و بعد اینو باید بفرستید به پدر، به بیس، به این شکل. یه کانستراکتور خالی باید درست بکنید که ورودیش دیبی کانتکست آپشن باشه. دیبی کانتکست آپشن یه دونه تایپ از شما میگیره که اون نوع دیبی کانتکستتونه که همین نوع دیبی کانتکست خودمونه، و بعد اینو میفرستیم به بیسمون به این شکل، دو نقطه بیس. حالا که این کارو کردیم، اینجا شما میتونید تنظیمات بزنید. یعنی بزنید مثلا آپشن، اینجا بزنید آپشن، دقیقا همون تنظیمی که تو آن کانفیگوریشن زده اینجا الان دسترسی دارید. میبینید یوز SQL سرور. ولی اگر از این استفاده بکنید به کانفیگوریشنتون دسترسی ندارید. یه اوورلودی داره به این شکل. میشه سرویس آپشن، یعنی هم سرویس پرووایدرمون رو الان داخلش انداختیم، هم آپشن. اینجوری کانفیگوریشنمون رو هم میتونیم استفاده بکنیم. میشه conf service.get require service I configuration. الان من کانفیگو دارم. حالا میشه option dot use SQL server. کانفیگو دارم دیگه. میشه config conf dot use get connection string my db. این راه بهترین حالت استفاده از دیبی کانتکست هستش. حتما از این راه استفاده بکنید. یه بار دیگه رانش میکنیم ببینیم چنده. ببینید همه چی کار کرد و همه چی اوکی. خسته نباشید تا ویدیوی بعدی.